خب قسمت ششم مقاله 85 فدرالیست. همیلتون میگه the reason assigned in an excellent little pamphlet lately published in this city are unanswerable to show the utter improbability of assembling a new convention under circumstances in any degree so favorable to a happy issue as those in which the late convention met, deliberated, and concluded. I will not repeat the arguments there used, as I presume the production itself has had an extensive circulation. It is certainly well worthy the perusal of every friend to his country. There is, however, one point of light in which the subject of amendments still remains to be considered, and in which it has not yet been exhibited to public view. I cannot resolve to conclude without first taking a survey of it in this aspect. خب اینجا راجع به پمفلت صحبت میکنه. بهتون فکر میکنم تو یکی از این مقاله‌های دیگه گفتم که جان جی که قرار بود بیشتر از 5 مقاله بنویسه مقاله‌های فدرالیست، گویا مریض شد و اتفاقی براش افتاد نتونستش دیگه مقاله فدرالیست بنویسه. خب ولی وقتی این کنوانسیون نیویورک دور هم جمع شده بودن در این کنفرانسیون که این قانون اساسی رو رد بکنن یا قبول بکنن، جان جی یه پمفلتی نوشت، یه مقاله نوشته، تو روزنامه ها گذاشت که خیلی خیلی کمک کرد رأی تعداد نفرهایی که مثبت شد و قبول کردن این کنوانسیون، در این کنوانسیون این قانون اساسی رو خیلی بالا برد. خیلی مقالش خوب بود و خیلی سر وقت که آقا این قانون اساسی رو قبول بکنید، الان بهترین چیزیه که ما میتونیم از توی کنوانسیون بدیم بیرون. حالا اینایی که به ما 2 مرتبه داره میگه ایراد میگیرن که یه کنوانسیون دیگه راه بندازید و اینا، میگه آقای جان جی تو این پمفلتش گفته دیگه این کار احتمالش شدنی نیست. 2 مرتبه این همه آدم رو جمع بکنید دیگه، هر کدومشون بخوام برن اونجا از توی این ایالت‌های دستورای بهشون میدن، میگن اگر این کارو نکردن قبول نکنی یا اون کارو نکردن قبول نکنی. میگه دیگه اصلا چیز قبول نمیشه، قانون اساسی نوشته نمیشه. پس این فدرالیستا یه کاری که خیلی کار خوبی که کردن این بود که اولا گفتن اگه قرار ما ور بریم به این قانون اساسی، بعد از اینکه شما قبولش کردید و ما با متمم میتونیم اینو درستش بکنیم، ولی اگه قرار باشه 2 مرتبه حرف از کنوانسیون دیگه بزنید و اینا خبری نیست. یعنی اینو اصلا قبول نکردن و کار خوبی بود. خب چون اگه قرار بود 2 مرتبه برنامه کنوانسیون دیگر رو بریزن، به احتمال قوی قانون اساسی نمیتونستن بدن بیرون، چون نمیتونستن راجع به یه سری چیزا موافقت بکنن. پس این داستان آقای جان جی و توی اون کتاب‌هایی که بهتون نشون دادم که جمع آوری شده، تمام این مدارکی که در رابطه با تصویب قانون اساسی در ایالات مختلف که گفتم الان هم دیگه آنلاین هست، میتونید گیرش بیارید، اونا رو خوب نگاه بکنید، مقاله هست. It appears to me susceptible of absolute demonstration that it will be far more easy to obtain subsequent than previous amendments to the Constitution. خیلی راحت تره که ما متمم به قانون اساسی که قبولش کردیم اضافه بکنیم تا اینی که
بفرستیم 2 مرتبه ایالت ها هی متمم بدن، هی ما بیایم سرش چونه بزنیم که ببینیم یه قانون اساسی بدیم بیرون. میگه اول این قانون اساسی رو بده بیرون، بعد راحت‌تر متمم بهش اضافه بکنیم. The moment an alteration is made in the present plan, it becomes to the purpose of adoption a new one and must undergo a new decision of each state. To its complete establishment throughout the Union, it will therefore require the concurrence of 13 states. If, on the contrary, the Constitution proposed should once be ratified by all the states as it stands, alteration in it may at any time be effected by 9 states. Here then the chances are as 13 to 9 in favor of subsequent amendments rather than of the original adoption of an entire system. میگه یه اشاره میکنه به اصل 5 قانون اساسی که میگه چجوری ما میتونیم متمم بنویسیم. میگه تازه راحت‌تر میشه ما متمم بعد از اینکه این قانون اساسی رو تصویب کردیم اضافه بکنیم. به چه دلیل؟ به دلیل که الان بریم 2 مرتبه بایستیم بره 13 تا ایالت تصمیم بگیرن، راجبش نمیدونم حرف بزنن فلان و هر 13 تاش باید قبول بکنه. میگه یادتون نره این ایالت رود آیلند، چسکل ایالت چقدر سنگ انداخت جلومون. این اگه قبول نکنه 2 مرتبه ما کارمون میشه شبیه قانون اساسی اولمون که همه ایالت ها باید قبول بکنن. میگه قانون اساسی رو قبول بکنیم بر طبق اصل 5 قانون اساسی 9 تا ایالت قبول بکنن، اینو میتونه متمم قانون اساسی بشه. پس کارمون اونجا سریعتر راه میفته. بعد تازه میگه This is not all. Every constitution for the United States must inevitably consist of a great variety of particulars in which 13 independent states are to be accommodated in their interests or opinions of interest. We may of course expect to see in any body of men charged with its original formation very different combination of the parts upon different points. Many of those who form the majority on one question may become the minority on the second, and an association dissimilar to either may constitute the majority on a third. Hence the necessity of molding and arranging all the particulars which are to compose the whole in such a manner as to satisfy all the parties to the compact, and hence also an immense multiplication of difficulties and casualties in obtaining the collective assent to a final act. The degree of that multiplication must evidently be in a ratio to the number of particulars and the number of parties. به علاوه میگه 2 مرتبه این کار رو لفتش بدید، وقتی این متممایی رو که اگه بخواید بفرستید به این 13 تا ایالت، اینا تو اونجا افراد مختلف نظرهای مختلفی خواهند داشت و هر کدومشون احتمال داره از روی حزبگرایی، از روی کوتاه‌بینی، از روی اینی که منافعش چیه و اینا بیاد یه چیز دیگه هم بهش اضافه بکنه و یه چیز عجیب و غریبی 2 مرتبه برگرده به کنوانسیون که شماها قبول بکنید یا نه. میگه مسئله رو فقط بغرنج میکنید. ما نشستیم نزدیک 4 ماه توی اون کنوانسیون فیلادلفیا به این برنامه رسیدیم، به این قانون اساسی رسیدیم. فکر نکنید که به راحتی میتونید یه کنوانسیون دیگه را بندازید و مردم با هم دیگه توافق داشته باشن و یه قانون اساسی بدن بیرون. میگه این خبرها نیست.
But every amendment to the Constitution, if once established, would be a single proposition and might be brought forward singly. ولی میگه اگر این قانون اساسی رو قبول بکنی، هر متممی که به ما بدن دیگه یه متممه، خیلی بافته و خیلی گیج کننده نیست، میاد و شما نگاه میکنید و میگید خیلی خوب اینا قبول میکنیم، 9 تا ایالت قبول میکنن، تصویب میکنن یا قبول نمیکنیم. ببخشید نه 9 تا، بیشتر از 9 تا، چون برای تصویبش 3/4 احتیاجه. بعد اینجا یه نکته مهمی پیش میاد که احتمالاً وقت نیست، بذارید توی قسمت بعدی بهتون بگم.